بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، والصلاة والسلام على رسوله قال في خطابه: اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث، وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. خداوند در قرآن در سوره بقره برای تمام بندگان خود اعلان میکند: یا ایها الذین آمنو. این ندای هست پروردگار برای کیها میگوید؟ این ندا برای کیها هست؟ برای آن کسانی که امروز میگویند ما الحمدلله مسلمان هستیم، برای کسانی هستند که امروز میگویند ما الحمدلله مؤمن هستیم، برای منافقان، برای مشرکان، برای کافران این ندا هیچ دخالتی ندارد، فقط و فقط برای تمام آن مؤمنها. اگر ساده کرده گوییم برای مردم تاجیکستان که امروز قریب 100% این مردم تاجیکستان مسلمان هست، برای این مردم ما خداوند امر میکند: یا ایها الذین آمنو. ای کسانی که امروز با زبان دراز میگوید ما مسلمان هستیم، ما مؤمن هستیم، کلوا من طیبات ما رزقناکم. مادام مسلمان باشی، مادامی که مؤمن باشی، از آن نعمتهایی که برای شما حلال گردانیدم فقط و فقط از او استفاده برید. چه نوشاکی باشد، چه طعام باشد، چه لباس باشد، فقط از این حدود حلال کرده های پروردگار بیرون نشوید. این سپارش از طرف پروردگار برای تمام مردم ما و شما، برای مردم مسلمان این سپارش است. حبیب خدا میگوید: طلب الحلال فریضة علی کل مسلم. نماز جمعه برای شما فرض. الحال شما از خانه های خود برای ادا کردن نماز جمعه آمدین، زیرا که شما میدانید که خداوند در سوره جمعه برای شما خطاب میکند: یا ایها الذین آمنو اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه فاسعوا الى ذکر الله و ذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. شما از این معنای آیت درکدار هستید که خداوند در روز جمعه برای تمام سوداگرها، برای تمام کسانی که کارگر هستند، برای تمام مسلمان هایی که در خانه ها نشستگی هستند ندا میزند: روز جمعه که فرا رسید درهای دکان بسته شود، درهای کابینت ها بسته شود و همه شما رهسپار به سوی نماز جمعه شوید. اگر شما عقل داشته باشید، خدا میگوید اگر شما فراست داشته باشید، این برای شما بهتر است، این برای شما بهتر است، انا همین نماز جمعه. این آیت شما فهمیدید؟ به خاطر این آیت فرض بودن نماز جمعه را که فهمیدید، شما به نماز جمعه آمدید. این نماز برای شما فرض است. یا خداوند میگوید: ان الصلاة كانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. این دلالت به 5 وقت نماز میکند که بر ذمه هر بنده مؤمن 5 وقت نماز ما فرض گردانیدیم. اینم شما میدانید و شما 5 وقت نماز همچون فرض ادا کرده ایستاده اید. و خداوند در قرآن میگوید: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. برای همه بندگانی که ایمان دارن، اسلام دارن، ما روزه را فرض گردانیدیم. شما میدانید 1 ماه مبارک روزه گرفتیم، همچون فرض و یا قبول کردیم.
حج برای برادرایی که دسترس هستند فرض است، رفته حج کرده آمدن. زکات برای برادرایی که دستشان میرسد امروز از ترس خدا که وی فرض است ادا کرده ایستادند. مقصد من از بیان این حکمها در چیست؟ این است که اینها فرض، طلب الحلال فریضتون، حلال هم طلب کردنش فرض است. حلال هایی که در خاندان ما و شما وقتی شما آذوقه میخرین، چه از گوشت باشد، چه از قند باشد، چه از روغن باشد، از چه نوعی که نباشد، باید که اونها حلال باشند. شما در حالت خریدن باید که حلال از حرام جدا کنید. این رسول اکرم میگوید طلب الحلال فریضه علی کل مسلم. چگونه که نماز و حج و روزه به ذمه شما فرض است، شما میدانین ادا کرده ایستاده این، طلب حلال هم برگردن شما فرض است. حتی حبیب خدا میگوید من سعى على عیاله من حله فهو كالمجاهد في سبیل الله و هو فی درجة الشهداء. اگر کدام از پیروان من، کدام از مردم مسلمان اگر برای فرزندک های خود، برای عائله خود از وجه حلال آذوقه در خانه تأمین میکند و یقین داند که مجاهد در راه پروردگار است. چگونه که مجاهدها امروز مقابل مردم یهود برای حمایه اسلام، برای حمایه وطنشان می جنگند و به نهایت ثواب زیادی را از خود می کنند، کسانی که امروز اگر 1 کیلو گوشت حلال می خرند وی هم مثل مجاهد در راه پروردگار است. این پیغمبر خدا گفته ایستاده است و هو فی درجة الشهداء. حلال خورها، حلال رفتار می کردگی ها، حلال می نوشیدگی ها، حلال می پوشیدگی ها، حبیب خدا گوی شهید در راه پروردگار است. برای حلال خوردن، برای حلال پوشیدن، بین چگونه یک درجاتی بلند برای ما و شما معین کردن. حبیب خدا یک قصه را ذکر می کند. ذکر رجولا یطیل سفر اشعث اغبر ساعیا للحج والعمره. حبیب خدا، این حدیث مسلم است، حدیث ترمذی است. در بین صحابه ها در باب حلال و حرام صحبت کردند و گفتند ای امتان من، یک مرد بود که اراده مکه مکرمه کرد. شاید در کلاب زندگی میکرد و قریب 5000 کیلومتر را طی کرد. اشعث اغبر. وقتی پیاده رفت میگوید پیغمبر خدا پایهاش مانده شد، لباسهاش همه در راه کنده شد، غبار آلوده شد، بی نهایت مانده شد. عاقبت میگوید در خانه کعبه رسید. همین مرد یمد یده الی السماء یا ربی یا ربی. و این مرد میگوید وقتی که به مکه مکرمه که رسید، اینقدر کیلومتری دراز طی کرد، اینقدر گرسنگی و تشنگی های زیاد از سر گذرانید، نزد خانه کعبه دستهاش برداشت و پروردگارا آغاز کرد. و حبیب خدا گو و مطعمه حرام و مشربه حرام و ملبسه حرام و غذی بالحرام. این مرد گفت همون مرد بود که طعامش حرام بود، لباسهاش از حرام بود، نوشاکیهاش از حرام بود، حتی دریافتن لقمه باکی نداشت، پروا هم نداشت، از کدام وجه می آید برای او فرقی نداشت. این مرد گفت دستش برداشت، فعنی یستجاب لذالک. سوال دادم پیغمبر آیا این گونه بنده را پروردگار دعاش قبول میکند؟ گفت نه، هرگز قبول نمیکند. اگرچند اینقدر اذیت کشید، اینقدر عذاب کشید، مهنت کرد، به خانه کعبه رسید، مادام طعامش حرام، نوشاکیهاش حرام، لباسش حرام، طعام خانواده را تأمین میکردگیش همه حرام که بود، پیغمبر خدا گفت این دستها گو خالی برمیگردن، این دستها هیچ چیز از جانب پروردگار برخوردار نمی شود.
من لم یبال من این اکتسب المال. پیغمبر خدا میگوید کدام از بندگان خدا از کدام راهی درآمد داشته پروا ندارد درآمد پول از کجا می شود، از کدام راه درآمد است باکی ندارد، پروای ندارد. فقط برای او لازم است که در جیب او آمده جای گیرد. لا یبالی الله لم یبالی الله من این ادخله النار. پیغمبر خدا گفت خداوند میگوید مادام این باکی ندارد، پروا ندارد که از کدام راه پول به جیب او می آید، به خاندان او می آید، من که پروردگار او هستم من هم پروای ندارم از کدام دروازه دوزخ او را وارد دوزخ بگردانم. من هم پروا ندارم. تو هم پروا نکن. طعام حرام خوردن بگیر، نوشاکی های حرام دادن بگیر، خوردن بگیر، نوشاکی های حرام فروش، نوشاکی های حرام رفته از دوشنبه بار کرده بیار. پروا نکن، پول کار کن، با فرزندهات خوردن بگیر. خدا میگوید من هم پروای ندارم. بنده روز از روزها تو وارد نزد من میشوی، از کدام دروازه دوزخ خواهم تو را وارد دوزخ میکنم. تو ابدی در جهان میمانی. این وعده پروردگار است برای آن کسانی که از وجه حرام، از راه حرام دولت به دست میارن، پول و مال جمع میکنن. یا ایها الناس، خدا باز خطاب میکنه در سوره بقره، کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لكم عدو مبین انما یأمركم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. خداوند میگوید ای مردم، ای مردمی که در تمام کشوری، در تمام پارچه های زمین روی دنیا زندگی دارید، کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، بخورید، گفت بنوشید، استفاده برید فقط و فقط از نعمت های حلال. ولا تتبعوا خطوات شیطان، به گام های شیطان، بر گفته های شیطان، آن چیزی که شیطان برای شما میخواهد به او پیرو نشوید. انه لکم عدو مبین، زیرا شیطان دشمن آشکارای شماست و این نمیخواهد که شما خوراک حلال خورید، چگونه ای که امروز مردم یهود نمیخواهد. امروز این طعام هایی که برای ما و شما روان میکنند و در داخل او خون خوگ است، در داخل او خون انسان است، در داخل او استخوان انسان است، برای چی جای میکنند؟ تا که شما را دعاتان نبرد، تا که شما دیگر در نزد پروردگار عبادت هاتان قبول نشود. چگونه ای که یهود امروز این عمل اینجا انجام میدهد، شیطان هم ان همون است. شیطان هم نمیخواهد که شما حلال خورین، نمیخواهد که شما حلال نوشین. خدا گفته ایستاد است انه لکم عدو مبین، بندگان من شما را دوست میدارم و دشمن شما را خبر میدم که این شیطان است. این شیطان است که امروز برادرای ما عرق نوش شدند. این شیطان است که امروز برادرای ما در معرکه هاشون عرق میدهند. این همش پیروی شیطان شدند. وقتی میگوید این آیت در نزد پیغمبر خدا خوانده شد، یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات شیطان، وقتی یکی از صحابه های پیغمبر میگوید این آیت خوان، مفسرای قرآن میگوید از بین حضرت سعد خیستند. سعد ابن ابی وقاص از جاش خیست. سعد ابن ابی وقاص این یکی از جان فداهای راه اسلام است. یکی از نفرهایی هست که در دوره های حضرت عمر فتح ایران به دست حضرت سعد ابن ابی وقاص است. حضرت علی میگوید من هیچ نفری را ندیدم که پیغمبر خدا پدر و مادرش فدای او کرده باشد، لیکن در جنگ احد وقتی خیلی مشکلات بالای مسلمان ها آمد، حضرت سعد میگوید در دستش کمان داشت. رسول اکرم چی میگفت؟ یا سعد ارمی فداک ابی و امی. این حدیثی صحیح بخاری است. ای سعد تیر انداز پدر و مادرم فدای تو باد. ای سعد، پیغمبر خدا پدر و مادرش فدای سعد ابن ابی وقاص کردند. تیر انداز به این یهودی ها.
حضرت علی گفتند من از زبان پیغمبر در جنگ احد این سخن ناشنیدم که پدر و مادرش فدای سعد کردم. همین حضرت سعد میگوید از بین همون جمعیت خیز و حبیب خدا گفت دعا کن که تا که سعد مستجاب الدعوات شود. دعا کن ای پیغمبر خدا که تا که من دعا کنم خداوند دعای مرا قبول بگردانه. رسول اکرم چی گفتند؟ گفتند سعد گفتند برای آن که دعای شما در نزد خدا قبول شود، دعای شما در نزد پروردگار قدر و قیمت پیدا کند، شکمت را از حرام نگه بدار. نگذار که در شکم تو از حرام کرده های پروردگار چیزی داخل شود. این زمان دعای تو را پروردگار قبول میکند. و چی گفتند؟ گفتند سوگند به آن ذاتی که جان محمد در دست اوست، اگر هر انسانی که از حرام کرده های پروردگار میخورد، مینوشد، میپوشد، قسم به عظمت پروردگار 40 روز دعای او در نزد خدا قبول میشود. این حبیب خدا گفتند. و گفتند و عزتی و جلالی، قسم به عظمتی و بزرگی پروردگارم، کل جسد نبت من الحرام فالنار اولا به. گفتند ای سعد یقین دانین هر جسدی که از حساب نوشاکی های حرام، از حساب طعام های حرام آب و تاب می یابد، فربه می شود، با قوت می شود، قسم به خدا گفتم پیغمبری خدا که این جسد گفت ارزنده آتش دوزخ دارد. هر جسدی که از او آب و تاب می گیرد امروز، هر جسدی که امروز از این نوشاکی ها و طعام ها استفاده می برد، حبیب خدا گفتن یقین دانند که این جسد البته وارد دوزخ می شود. در دیگر حدیث می گوید کل جسد نبت من السحت فالنار اولا به. هر جسدی که اگر از پاره، از ربا، از حرام اگر آب و تاب یابد وی وارد دوزخ می شود. امروز چه مصیبت کلان است. ما چند روز باز در این مسجد در بین قوم خود در باب پاره‌خوری صحبت ها داشتیم، حدیث های پیغمبری خدا را تحلیل کردیم. امروز در تمام گوشه و کنار جمهوری ما و شما پاره‌خوری البته اوج دارد که اینم یک هلاک جامعه را نشان میدهد. اگر چند که رئیس جمهورم چندین مبارزه ها و چندین راه ها را استفاده برده ایستاده است که این پاره‌خوری ها از بین دور شود، زیرا میدانند هلاک جامعه از روی این است. مکتب میخوانی پاره میتی، بچت داخل میکنی پاره میتی، بچت ظلم میکنه با پاره خلاصش میکنی، فرقی نداره، همه با پاره شده است. حتی امروز در کارهای دینی هم پاره وجود دارد. رسول اکرم گفتن هر کاری که با پاره شد الراشی و المرتشی فی النار، پاره دهنده و پاره خور هر دو در آتش دوزخ هستند. این حدیث پیغمبری خدا در بین تمام آن مردمی که در نزدش نشسته بود حضرت این خطابه را کردند. از این حدیث ها و از این آیت ها به ما و شما معلوم شد که حرام خوردن یا اینکه حرام نوشیدن عاقبت چی داشته است. عاقبت شرمندگی است، چی در دنیا و چی در آخرت. باید که هر یک فرد مسلمان پرهیز داشته باشد، تقوا داشته باشد، هر چی که یافت استفاده نبرد. باید یک تفحص، یک جستجوی داشته باشد که همین مال از کدام راه آمده است. خدا رحمت و مغفرت کند. حضرت علی ابن معبد در کتابها حکایه میکنند رحمت الله علیه که یکی از محدثین بود، این تفسیر حدیث میکرد. میگوید بار در یک خانه را اجاره گرفتم. اجاره گفتم این با زبانهای آذری ما و شما کوارتیرانت میگن. در یک خانه میگوید رفتم اجاره نشستم. یک شب میگوید قلم را گرفتم و یک مکتوب خواستم بنویسم. وقتی مکتوب را نویساندم از بس که رنگ همان قلم من خیلی خفستر بود و این مکتوب من خشک نشد،
برای خشک کردن اون ما و شما آب قپک داشتیم. آب قپک که میماندیم همون رنگهاش میگرفت. این حضرت اون زمانها که این آب قپک ها که وجود نداشت و این گونه دیوالهای مستحکمی که امروز در ما و شماست اینها که وجود نداشت و از خاک که عبارت بود، دستش دراز کرد، خواست یک ذره، شاید 1 گرم، شاید 2 گرم خاک باشد، خواست از همون خاک گیرد و بالای همین مکتوب در پاشه تا که رنگ او قاق شود. اول دراز کردن در دلش یک ترس آمد که آخر من در این خانه اجاره هستم، این خاک او از من نیست، در این من حقوقی ندارم. اول میگه در دلش یک خطوراتی گذشت، یک ترسی گذشت، لیکن گفت یک ذره خاکی هست، با که ندارد. گفته دستش میگه دراز کرد و یک ذره خاک گرفت بالای همون مکتوب در پاشید. اون مسلمان ها که مسلمان اساسی بودند، مسلمان های حلال خور که بودند، شب خواب دید. ولی ما و شما اگر تا بیگاه که اگر از حرام کرده ها خوریم چیزی در خواب ما نمیبینیم. اون حضرت در حال خواب دید، خواب خودش حقیقت دارد. خواب دید، گفت ای علی، گفت تو به دل گذرانیدی که این یک ذره خاکی هست، لیکن یقین بدان که روز قیامت معلوم می شود که آیا همین یک ذره خاک حساب دارد یا ندارد. این ندا را میگوید شنیدم از جای خود حضرت میگه ترسان خیستند که به دل خود تو گذرانیدی که این یک ذره خاک بود، آیا این هیچ گناهی نیست. لیکن ندا همچنان آمد که میدانی روز قیامت آیا این یک ذره حساب دارد یا ندارد. یعنی تهدیدش کردند. چگونه امروز ما و شما از کمش ترس نداریم، این آینده آیسته آیسته آمده به همون حرام های کلان میرساند ما و شما را. حضرت عمر رضی الله عنه خدا رحمت و مغفرتشان کند، چه یک دوره خلافت بزرگی را سپری کردند. و میگوید باره میگوید مشت آمد. مشت اون زمانها مثل خاک بود، تقسیم میشد با کیلو و با گرم و یک مقدار مشت که آمد. حضرت عمر در بین مردم که ترس داشت که شاید به یکی زیاد می رود به یکی کم می رود، مثل بعض تاجرهای بیرحمی ما نبود. میگوید اعلان کرد کی این مشت را تقسیم میکند. میگوید کسی صدا نداد و عائله حضرت عمر میگوید گفتند ای عمر من تقسیم میکنم. حضرت عمر نخواست که زن او از این مشت به مردم تقسیم کند. باز اعلان کرد کی این مشک را تقسیم میکند. باز زنش آواز داد من تقسیم میکنم. باز نخواست. سوم بار اعلان کرد، باز زنش گفت من تقسیم میکنم. گفت تو تقسیم نمیکنی. گفت زیرا در حالتی که تو تقسیم میکنی، گفت همان بوی مشک در دست تو میچسبد. این در چی جواب میگوی تو؟ بوی مشک در حالت تقسیم کردن که وقتی یک خوشبویی را تقسیم میکنیم ما و شما در پوست ما که بوی او میچسبد، از بوی وی حضرت عمر ترسان بودند. عمر ابن عبدالعزیز عمر ثانی میگوید وقتی مشک تقسیم میکرد حضرت دهان و بینی خود بالاتر میبست که تا که از بوی او در مشامش نرود، تا که از او استفاده میشود. میگفت این گونه پرهیزها داشتند که خداوند امروز اونها را اینقدر منزلت درجات داد که در کتاب نام اونها ذکر می شود. از قصه های اونها ما و شما استفاده می بریم. اونها هم مثل ما و شما بنده بودند. اونها از یگان جوهر و از یگان طلا ساختگی نبودند. اونها مثل ما و شما انسان بودند. خمر در زمانهایی که حبیب خدا در مدینه بودند تا حال
حکمش آمدگی نبود. حرام شدن خمر 3 مرحله دارد، یکی سوره بقره، یکی سوره نساء، یکی سوره مائده. در این 3 سوره با نوبت عرق حرام گردید. زمانی که پیغمبر خدا میگوید به مدینه آمدم، حتی همون نوشاکی های مقرری که می نوشیدن خمر بود، میگوید عرق بود. مردم اینقدر زیاد می نوشیدن، اینقدر زیاد می نوشیدن. آب عادی که برای خوردن در خانه استفاده می بردن همه عرق بود. میگوید باری میگوید حضرت عمر با همراه حضرت معاذ ابن جبل که از خمر بسیار ضررهای دیدن و بسیار ضررها را در جمعیت حس کردند، نزد حبیب خدا رفتند و پرسیدند ای پیغمبر خدا، در باب خمر و در باب قمار چی میگویی؟ اون زمانها قمار هم رواج داشت، قمار هم درست بود. وقتی این سوال حضرت عمر و حضرت معاذ ابن جبل از پیغمبر کردن، در حال آیت آمد. یکم آیتی که برای بعضی از صحابه ها سبب شد و عرق خوری را بس کردن، همین آیت بود: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یسألونک عن الخمر والمیسیر قل فیهما اثم کبیر و منافع للناس و اثمهما اکبر من نفعهما. این اولین آیتی که از سوره بقره هست آمد. اول تحریم خمر، اول حرام شدن خمر انا همین آیت بود: ای محمد صلی الله علیه و سلم، یسألونک عن الخمر والمیسیر، تو را صحابه های تو، پیروان تو از عرق، از خمر و از قمار میپرسند، از تو میپرسند. آخر این خمر نابود کننده عقل هست، قمار برباد دهنده مال و ملک است، ضایع کردن مال است. از تو از این سوال میکنند: قل فیهما اثم کبیر، برای اونها بگو که در عرق و در قمار بی نهایت گناهی کلان است و منافع للناس، لیکن بعض منفعت های دیگر برای مردم دارد. و اثمهما اکبر من نفعهما، خداوند میگوید لیکن با اونها بفهمان که گناهش از فایدهش زیادتر است. وقتی این آیت آمد، بعضی از صحابه ها میگد نوشیدن بس کردند، لیکن حضرت عمر خدا رحمت و مغفرتشون کنه چی گفتند؟ اللهم بین لنا فی الخمر بیانا شافیه. ای خدای مهربان، باز دعا کرد برای ما در باب خمر روشنتر خبر بده. از خداوند باز طلب کردند. من میگویم و منافع للناس، بعض فایده های برای مردم دارد، لیکن گناهی وی از فایدهش زیادتر از خدا گفت. فایده هاش تفسیرهای قرآن دا میگوید شهوانی میشود و اقتصادی میشود. یعنی عرق فایده های شهوانی دارد و اقتصادی دارد. شهوانیش همین است که وقتی او را خوش میکند، وقتی عرق می نوشد، عرق نوش مثال وقتش خوش می شود. خب و اگر خیلی آدمی بخیلم که باشد، میگوید بعد سخاوتمند می شود آدمی که عرق می نوشد. بعضی مفسرها گفتن خوراک خوب هضم می کند، فایده هایی که برای مردم می داده است. لیکن خدا گو اسمش، گناهش از فایدهش زیادتر است، زیرا از همه بزرگترین نعمت برای انسان عقل هست. عقل او را دور می کند و او فحش می گوید، ناسزا می گوید، دلازاری می کند. قمارش هم همچنین. حضرت عمر باز دعا کردن: خدایا برای ما آیت روان کن که روشنتر باشد.
اگرچه بعضی صحابه ها بس کردن از روی این آیت، لیکن باز خمر دوام داشت، خوردنش دوام داشت. دوم آیت آمد. دوم آیتش سببش میگویند این است که وقتی میگوید صحابه ها در یک خانه جمع شدن، حتی حضرت علی را هم نام میبرند، وقتی میگوید نماز شام شد یا نماز خفتن بود، اونها مست بودند و خیستند خواستند که نماز خوانند. وقتی میگوید آغاز کردند قل یا ایها الکافرون ما اعبد ما تعبدون و نحن نعبد ما تعبدون، به نهایت غلط خواندن آیت، سوره قرآن تماما غلط خواندن و در حال آیت آمد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا تقربوا الصلاة وانتم سکرا حتی تعلموا ما تقولون. خداوند روان کرد بر محمد صلی الله علیه و سلم و تمام پیروان خود خبر بده که وقتی مست باشند به نماز نزدیک نشوند. این آیت آمد. این آیت هم سبب شد که بعضی از صحابه ها باز بس کردن، لیکن روشن نبود. حرام بودن او تا حال روشن آمدگی نبود. عاقبت باز حضرت عمر دعا کردن پروردگارا برای ما حرام بودن خمر و قمار را روشن‌تر بیان کن. مفسران میگن این دعای حضرت عمر بود. عاقبت میگه در سوره مائده با طریق روشن پروردگار روان کرد آیت را اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسير. این آیت آمد. حضرت انس میگوید من در خانه ابو طلحه بودیم، در همونجا میگوید کنت ساقی القوم، من ساقی قوم بودم. میگوید تا حال میگوید این آیت که ما به گوش ما نرسیده بود، من در خانه حضرت ابو طلحه نشسته بودیم، عبیدالله ابن جراح هم میگوید بود، عبدالرحمن ابن عوف هم بود. میگوید در اونجا ما در حالت نوشیدن خمر بودیم و من حضرت انس که قریب 10 سال خدمت حبیب خدا را کرده است میگوید من ساقی بودم. بناگاه میگوید یک ندای شنیدیم کسی از بیرون فریاد زده ایستاده است. میگوید وقتی بیرون برآمد مرا فرمان داد اخرج ما هذا صوت، گوش انداز این چی میگوید منادی، این فریاد زننده چی میگوید. حضرت انس میگوید بیرون برآمدم این منادی میگفت ان الخمر قد حرمت. الحال من از نزد حبیب خدا آمدم، آیت آمد که به تحقیق خمر حرام شد. میگوید در حال گشتم آمدم گفتم ابو طلحه این نماینده پیغمبر خدا بود و آیت روشن برای حرام بودن خمر آمد. میگوید زمان این شنیدیم، در حال میگوید همون قده هایی که داشتیم در زمین گذاشتیم، شنیدیم. البته حکومت ایمان چی بزرگی هست. وقتی که انسانی که ایمان داشته باشد با شنیدن این آیت ها، با شنیدن این سرگذشت ها، در حال البته اون پیاله می در زمین میگذارد. میگوید در من فرمان داد که بیرون کن این خمهایی که هست همه را در کوچه ها رفته بریزانی. حضرت انس میگوید برداشتیم بیرون برآمدیم، تمام توده مسلمان ها خمهایی که در او خمر داشتن عرق داشتن در کوچه های مدینه میگوید پاش میدادن میریختن، حتی مثل نهرها میگوید
مثل همان جویبارها بر این میگد خمر روانه شد، در خاکها حتی جلا میداد، همه خمر بود. حکومت ایمان. بین یک زمان امریکا هم فرمان برآورده بود که عرق نوشی بس، لیکن ایمان کی نیست از عرق نوشی باز نایستادند. گرباچوف در زمانهای دولتداریش فرمان برآورد، حتی تاکها و انگورها بریده شد، شیشه ها شکسته شد، لیکن باز عرق نوشی اوج گیری برای ایمان ندارن اونها. که حکومت ایمان چنان حکومتی هست که با مجرد شنیدن صحابه ها میگوید همه در زمین گذاشتیم. حتی از شام میگوید تجارت خمر داشتیم. تاجرها میگوید وقتی که به نصف راه به مدینه ندار آمده که شنیدن که عرق حرام است، در بین راه میگوید گذاشتن نزد حبیب خدا آمدن. گفتن حبیب خدا آیا در باب خمر چیزی هست؟ گفت امروز ای پیروان من الکی خمر حرام شد، با طریق واضح مرحمت خوانید. میگوید آمدن در همون بین راه، دیگر نگفتن که من در اینجا 1000 سامانی و 10,000 سامانی صرف کردم، اینشم میفروشم بعدا نمیکنم، نگفتن، در جاش ریختن نابود کردن، زیرا که حکم خدا بود. انما الخمر والمیسیر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان. خدا میگوید به درستی این که خمر، عرق، میسیر، قماربازی، انصاب و ازلام، فالبینی و بت پرستی رجس، پلید هستند. مفسران میگویند خداوند رجس، کلمه رجس را که پلیدی هست فقط در گوشت خوک و در بت پرستی استفاده کرده است و خلاص. و این چونین انا همین کلمه رجس خداوند در خمر و در قمار و در بت پرستی و در فالبینی هم استفاده بود. قمار که امروز بسیاری از برادران نمازخوان ما و شما هم به او وابسته هستند، میبینی کدام بازی نباشد در نزد مذهب ابو حنیفه بازی ها بی پول هم که باشد این مکروه تحریمی آمدگی است. اگرچنده که بعضی از عزیزان ما و شما بی پولش رخصت دادن به غیر نردی بازی کردن، بی پولش اجازت دادن، گفتن اگر با شرطی که این بازی ها مانع از نماز و از ذکر پروردگار شما نشود. لیکن نزد مذهب ما و شما، نزد مذهب امام ابو حنیفه، بازی کردن با همان نمودی بازی ها را مکروه تحریمی گفتند. این رجالا یتخوضون فی مال الله بغیر حق فلهم النار یوم القیامه. پیغمبر خدا گفتن کسان از بندگان خدا اگر به غیر راه پروردگار، یعنی ناحقانه در مال یک برادرش صاحب می شود، یقین داند که جای وی دوزخ است. یعنی این ناحقانه ما و شما بالای مال یک برادر صاحب میشه با طریق بازی کردن قمار. خدا در قرآن میگه ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، شما مال یکدیگرتون با طریق باطل نخورید. یعنی این با طریق باطل خوردن مال است، چی در قرطه، چی در لتا، چی در نردش باشد، چی در شخمتش باشد. اگر با طریق پول ما و شما قمار بازی کنیم، اینم رجس است، اینم پلید است. گفتند خداوند این را رجس خواندن، این پلید است، من عمل شیطان گفت، این عملهای شیطانی است. گفتند حتی حبیب خدا میگوید، یک نفر گوید که تعالی یا صاحبی اقامرک فلیتصدق. اگر حتی یک نفر گوید به سوی رفیقش با طریق شوخی بیا قمار بازی کنیم، حبیب خدا گفتن حتمی برای این کلمت صدقه کن که گناه کبیره نویسانده می شود. با طریق شوخی اگر شما گوید که بیاید قمار بازی کنیم، حتی حبیب خدا گفتن فلیتصدق، صدقه کند که این سخنش گناه در نزد خداوند نویسانده می شود. البته این ضایع کردن مال است، این ضایع کردن از همه نعمت وزین. این چی است؟ این عمر انسان است. شما 1 ساعت 2 ساعت از این بازی ها سیر نمی کنید. شما حتی که هست شخصانی که
دیگر در اون حالت نه نماز پیشین به یاد اونها میزند نه نماز عصر به یاد اونها میزند که این نمازها را حتی خوانن هم در آخری وقتش میخوانند برای شیرینی همون بازیه که اونها مشغول هستند. وقتی میگوید این آیت که آمد، حضرت عمر میگوید وقتی این خواند یصد عن ذکر الله و عن الصلاة فهل انتم منتهون. خدا گفت که این خمر، این قمار چنان بازی ها و چنان نوشاکی های هستند که شما را از ذکر پروردگارتان و شما را از نماز باز می‌دارد. فهل انتم منتهون. خدا گفت آیا باز میستین از این یا نه؟ میگوید حضرت عمر وقتی این خواند گفت انتهینا، پروردگارا بس کردیم، پروردگارا با همین روز خاتمه بستیم، تمام ما دیگر به قمار و با عرق نزدیک نمیشویم. خوش به حال همون امتانی که این سخنی که حضرت عمر گفت انتهینا تمام پروردگارا، کاش که این کلمه تمام در زبانی این امتانی که امروز در این بین مردم ما و شما زندگی دارند این کلمه را تا که داخل بگردانند. تا امروز اگر میخوردگی باشد، تا امروز اگر برای زینت در همان اتاقهای خانه گذاشتگی باشد که در اون خانه‌ای که اگر عرق باشد ملائکه رحمت نمی‌دراید، تا امروز اگر عرق فروش باشد، تا امروز اگر خریدار او باشد، اگر از این سخنها عبرت گیرد و گوید که انتهینا، پروردگارا بس، امروز من حقیقت او را فهمیدم، خوش به حالش. و الا اگر دوام دهد، برای چی من در خطبه چی خواندم؟ حدیث قال رسول الله صلی الله علیه و سلم الخمر، پیغمبر گفتند ام الخبائث، اجتنبوا الخمر فانها ام الخبائث. شما ای امتان من از عرق دوری جویید، حتی اگر در خاندانی می روید که در اونجا عرق در بالای دسترخوان است ننشینید، زیرا حدیث ابو داود است من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلا یقعد علی مائده تدار علیها الخمر. اگر در کدام دسترخوانی که عرق باشد، شما امتان بی غیرت، شما امتان بی ناموس، برای وظیفه مو انسان، برای که وی منصب دارد، برای که وی پول دارد، اگر رفته در دسترخوان اون نشستید، حبیب خدا گفت تو ایمانی بر روز قیامت نداری، تو ایمانی بر زنده شدن در قبر نداری. وقتی در دسترخوانی که عرق باشد تو در آمده نشینی. این در حبیب خدا اجازت ندادن. این سخن پیغمبر است. پیغمبری خدا میگوید شما از خمر دوری جویید، زیرا که این مادری گناه است. من برای مادری گناه بودن این برای شما یک قصه میارم. در تفسیر قرطبی، در تفسیر همین آیت یسألونک عن الخمر والمیسر یک قصه میارد. میگوید یک جوانی بود، خیلی زیبا بود و خیلی آدمی با غیرت بود، آدمی دیندار بود و در همان محله، در همان شهر پیشوا بود. و یک زن میگوید بسیار به این جوان، به این پیشوا، به این عالم عاشق شد و خواست از او یک استفاده برد. هر راه ها را میکافت نمیافت. عاقبت چیکار کرد؟ عاقبت میگوید غلامی خود روان کرد که رفته این عالم را بگو که من یک مسئله را از او پرسان میکنم، یک مسئله شریعتی را بگو که به پیش من بیاید. وقتی میگوید این جوان آمدن، این زن در حال میگوید همان لباس های شب خواب کنکش را در بر کرد، چه زیب و زینت داد، پیشای بر کشاده کرد. وقتی این مرد میگوید در آمد، در حال میگوید درها را امر کرد که درها را بسته کنید. درها میگه بسته شد و این جوان در حیرت ماند. و این چه حادثه است؟ گفت من از تو سؤال ندارم، برای من هیچ مسئله شرعی تو لازمم نیست، لیکن من به تو عاشق شدم، من میخوام از تو استفاده برم. اگر به من نزدیک نمیشوی، گفت
الحال گفت در همین شهر گفت تو را من شرمنده میکنم. البته این گونه تهمت ها در راست آدمای دیندار زیاد است. گو شرط دارم، اگر شرطی مرا اجرا کنی مرحمت. گو چی شرط داری؟ گو با من یک جایه میشوی خلاص میبرای میره. یا گفت این غلامی که میبینی پا و دستش بسته هست اینو میکشی، یا این یک پیاله قدحی که پر از عرق است اینو مینوشی، کدامی از اینا اختیار میکنی؟ گفت تمام، من دروازه تا کشاده میکنم برای تو جواب. این پیشوا میگه فکر کرد که کشتن انسان خیلی گناهی وزنین است. غلام کشتن این وزنین، زنا کردن از اون ده بدتر. میلش همین عرق می نوشم و از اینجا خلاص می شوم و سوی پروردگارم زاره و تولا میکنم. این برای من درس می شود. گو من همین قدح می نوشم. گو اختیار داری مرحمت. میگد قدح خیلی میگد همون درجهش بلند بود، میگد خیلی سخت بود. میگد وقتی همین یک پیاله را نوشید یک زمان ناگذشته میگد که این جوان میگد الکه میگد دیگرگون شد. وقتی میگد حالتش دیگرگون شد باز میگد از این زن طلب کرد پیاله دیگر بریز. باز میگد دویم ریخت، سیوم شم خورد. وقتی نوشید میگد دیگر الکه چی شد؟ الکه از عقل بیگانه شد. میگوید خواست بالای زن هجوم کند. برای آدمی مست چی مادرش باشد، چی خواهرش باشد، چی همسایش باشد و فرقی ندارد. امروز ما و شما از قصه ها و از مجله ها خوانده ایستاده ایم که همه کارها در حالت مستی می شود. چی کشتار است، چی زنا است. همین کزیناهایی که امروز پیدا شدن همونها در حالت مستی همه کار انجام می دهند. اگر وای هوشیار باشد کمی ذره ایمان کی دارد وای در این کار قادر نیست. وای مست میکنن بعد وای البته به همه کار قادر می شود. میگد خواست که بالای این زن هجوم کند و با این زن یک جایه شود. این زن گفتن نگفتم به من نزدیک نشو، تا اگر همین غلام نمیکشی به من نزدیک نمیشوی. گفتن هیچ گپی نه، کار دا گرفتن دیگر عقل نیست، فراست نیست. این غلام میگه کشت و بعد کشتن میگد این زن دیگر داد و فریاد زد، اعلان کرد بیایید که این خانه من در آمده است. بینید همه سرچشمه همه این از چی سر شد؟ از عرق سر شد. این از ضرر البته به البته عرق برای هر یک فرد مسلمانی که اگر عقل و فراست داشته باشد. در قصه ها می آید که بار یک زن در قد راه ایستاده بود. این مرد حکایت میکرد وقتی من به پیش او میگذشتم جانب من اشاره کرد که نزد من بیا. میگد نزد وی رفتم. گفت ثواب میخواهی؟ گفتم بلی ثواب میخواهم. گفت در خانه من گفت شوهرم در نزع جان است، را برای وی کلمه بگو. این مرد میگوید من داخل این خانه شدم دیدم که در اصل مرد در نزع جان بود و در حال میگوید نزد او نشستم و گفتم بگو اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده و رسوله. 2 بار 3 بار تکرار میکنم. این مرد تماما این کلمه را تکرار میکند. آخر میگه چشمهاش کشاد و گفت ای مرد، گفت هر چی میگوی از این کلمه گفتن بگیر. گفت من از دین اسلام هم بیزار هستم، از این کلمه هم بیزار هستم. و میگه چشمها را پوشید و جان به حق تسلیم کرد. میگه وقتی این سخن از زبان اون شنیدم این مرد میگه من در حیرت ماندم این کی باشد. وقتی از زن او پرسیدم و ای گفت این مدمن الخمر بود، این عرق نوش بود. در حال چی گفتن حضرت؟ صدق رسول الله صلی الله علیه و سلم. میگه راست گفت پیغمبری خدا. چی کلمه را راست گفت؟ من شرب الخمر مات لقی الله تعالی كعابد الوثن. کسی اگر عرق می نوشد وقت زمانی که جان به حق تسلیم میکنه، پیغمبری خدا گفت او با خداوند مثل بت پرست رو پرو می شود. او در دین اسلام نیست و مثل بت پرست است. گفت کعابد الوثن،
وطن گفته بت‌ها را میگد، هیکل‌هایی که پرستش میکردن. حبیب خدا گفت کسی عرق می نوشد در حالت جان دادن گفت مثل بت پرست به پروردگارش رو پرو می شود. این بیزاری این انسان از این کلمه و از این دین به خاطر چی بود؟ به خاطر عرق بود. حضرت امام ابو یوسف که شاگرد امام ابو حنیفه بودند میگوید از ابو حنیفه پرسان کردم برای چی همین انسان هایی که عرق می نوشند در چهره هاشون یک ترشی پیدا می شود، یعنی همین روی هاشون جنج میکنن، برای چی میکنن؟ حضرت امام ابو حنیفه چی گفتن؟ گفتن من زنا او شرب الخمر نزع منه الایمان کما یخلع الانسان القمیص من رأسی. گفتن تو نمیدانی که پیغمبر خدا گفت کسی زنا میکند، کسی عرق مینوشد، ایمان او مثل کرته‌ای که از بدن بدر کرده می شود، ایمان او از بدن او کشیده می شود. همون حالت جنج کردن، همون حالت روی شد تروش کردن حالتی است که ایمان او برداشته شد. در اون حالت دیگر ایمان ندارد. گفت امام ابو حنیفه خدا رحمت و مغفرت چون کند. عزیزان ما و شما میگویند که من نام سکران، من به همین حدیث صحبت من انجام میتم، من نام سکران کان عروسا للشیاطین. عزیزان ما و شما گفتن کسی که اگر شب عرق می نوشد و آمده با همین حالت در جایگاه خواب میکند، حالتی که مست است، کان عروسا للشیاطین، و عروس شیطان است. چگونه که مرد با زنش معامله میکند تا روز شیطان ها هجوم بالای این عرق نوش، هجوم بالای این مرد مست میکنن تا روز و یا بچه بازی میکنن، اونا راحت میکرده. بینید آدم مست الله که در همون جمله همون مردم ایتالیایی که یک گروه بچه ها هست استفاده شون میبرن، انا در همون گروه ها مردم عرق نوش قرار داشته است. کسی اگر مست خواب میکند تا روز عروس شیطان بوده است، شیطان استفادهش میبرد. ننگ باد، باور کن شرم باد که این قدر این منزلتی که خدا انسان داده است. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. خدا میگوید این قدر مخلوقای زیاد دارم، لیکن از آدم در دیده مخلوق بهتر ندارم، زیباتر ندارم. این مرتبه را تو در حالت مستی گم میکنی و شیطان که دشمن خدا و دشمن قرآن و دشمن مسلمان هاست، تو با وی زن میشوی تا روز تو را استفاده میبره. چند قدر شرم است، چند قدر خجالت است که این قدر انسانیت تو از دست میدهی. خدا رحمت کند صاحب تفسیر حسینی را چی میگوید؟ تو را رحمان همه گوید که ای مؤمن مخور باده. تو را رحمان همه گوید که ای مؤمن مخور باده. تو را ترسا همه گوید که در صفرا مخور حولا. نمیمانی زنا پاکی، نمیمانی زنا پاکی برای گفته رحمان، بیمانی شهد و شکر را برای گفته ترسا. حضرت میگوید ننگ بر تو باد ای عرق نوش که همون پروردگاری که خالق توست، همون پروردگاری که همه نعمتها را برای تو مهیا کرد، همون پروردگاری که این قدر اعضاهای درست برای تو داد، در هر یک اعضای تو عدالت کرد، همون پروردگاری که اگر خواهد با زلزله تمام دنیا را نابود میکند، همون پروردگاری که با شمال میتواند دنیا را نابود کند، همون پروردگار برای تو بنده چی میگوید؟ مخور باده، عرق ننوش. ترسا چی میگوید؟ ترسا میگوید در حالت بیماری شیرینی نخور. یعنی اگر شما نزد یک دکتر روین، اگر شما را کسل قند برارن، میگوید که تو برای تو شیرینی خوردن، گوشت گوسفند خوردن منع. حسین وعیزی کاشفی که صاحب تفسیر حسینی است میگه ننگ به تو باد، سخن دکتر میگیری برای
از این بیماری نجات یافتنت از حولا و از گوشت گوسفند از همه تو پرهیز میکنی و سخن پروردگار تا قبول نمیکنی. تو را رحمان همه گوید که ای مومن مخور باده، وای گفته ایستاد از باده را نخور. وای پروردگار میداند که این باده برای شما ضرر دارد. این ماشین هایی که ما و شما حی میکنیم، اینها را زوادها میداند که کدام روغن برای این مناسب است و ما و شما را پروردگار انجینیر ما و شماست، میداند کدام نوشاکی کدام روغن در وجود ما و شما پسند است. وای میداند. از این خاطر ما را منع کرده ایستاد است که نخور، این زهر قتال است، این تو را شرمنده میکند، وجود تو را درمند میکند. این برای تو شفا نیست، برای تو دوا نیست. نمیمانی زنا پاکی برای گفته ای رحمان. این نامرد میگوید ای انسانی که تو نام مسلمانی و مؤمنی است، برای گفته رحمانت از عرق خوردن باز نمیستی، بیمانی شهد و شکر را برای گفته ترسا. برای یک دختری که از تو ترسان یا اینکه حقیقت گفت، برای گفته او همه حلال کرده های پروردگار را ترک کردی و برای پروردگارت امر کرد که باده را نخور، خورده ایستاده ای شرمنده. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءالله من این موضوع را انجام ندادم، خدا خواسته باشد جمعه های آینده باز آن آیت ها و آن احادیث هایی که در این باب هست باز به سمع شما میرسانم. یک مسئولیتی هست در ذمه ما، من به همه شما میرسانم و این حواله بر ایمانداری و مسلمانداری شما میکنم. اگر کردید خوش به حالتان، نکردید زود است که شما این دنیا را ترک میکنید. این دنیا برای شما ابدی نیست و این تنی صحت تانم و این حالتهای خوب تانم، دولتداری تانم، اینا هیچگاه پیش راهی مرگ نمیگیرند. خدا گفت و الیه المصیر، یقین دان که بازگشتت به سوی من است. رو 70 سال حیات ببین، 50 سال حیات ببین، رو در اسرائیل توابت کن، لیکن مرده تو را نزد من میارن، خواهی نخواهی پیش من میایی. تو کاری کنیم که باید که ما و شما خجالت نرویم، کاری کنیم که با یک چهره سرخ، کاری کنیم با یک ایمان با حبیب خدا رو پرو شویم. پیغمبر خدا گفتند من شفاعت نمیکنم کسی را که در دنیا سخن مرا رد کرده باشد. خدای مهربان عاقبت همه ما بندگانت را به خیر بگردان و این زهر قتالی که یکی از حرام کرده های تو در روی زمین است، خدایا برای ما چنان قوت، چنان توفیق نصیب بگردان که چه از خوردن، چه از نوشیدن، چه از فروختن، چه از یاردم کردن، خدای مهربان ما باز ایستیم و پروردگارا چنان توفیق برای ما نصیب بگردان که بهترین نعمت که ایمان است، این ایمان را گرفته وارد قبر و وارد روز قیامت گردیم. و خدایا این جمهوری ما را آباد بگردان، یک دلی و یک دیگر فهمی را حکمران این جامعه ما بگردان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار برحمتك یا ارحم الراحمین. پیغام است میخوانیم، دعا میکنیم. روزم بسیار روزی خنک. داملای محترم اکای حاجی میرزا سلام و درود بی پایان از شهر مسکو از نام برادر اهل اسلامی شما علی شیرجان و یک گروه تاجیک بچه هایی که مخلص دائمی شما اشور رجبالی از شهر کولاب و عبدالله از ناحیه ارجان کیزاباد خواهش داریم که در حق ما یک کف دعای میدادید و بعدا از خداوند متعال دعا میطلبیم که دنیا و قیامت شما را خداوند آباد بگرداند. ما هم دعا میکنیم خدایا این برادرهایی که الحال نام اونها را خواندیم و از ما یک کف دعا طلب کردن، خدایا در این روز سعید این بنده های خدا با دست پر، با مرادهای حاصل شده، با تنی صحت، خدایا به خاندانشان صحت و سلامت بر بگردان و هر مرادهای نیکی که داشته باشند خدای مهربان با فضل کرم خودت برآورده بگردان. آمین یا رب العالمین. یک برادرمان با نزدیکی 100 سامان برای همین پوشش مسجد، الحمدلله که پوششم
شاید تا هفته های دیگه انجام یابد. کارش رفته ایستاده است. خیر کردن. یک مادر یک قرآن آوردن. اینجا برادرها حاجی خالف و حاجی تلبیشا و حاجی تیلا که برای همین خوردن همین بچه ها که در آشخانه میخورن، همین کارگرهای مسجد، یعنی مبلغی اونها را پرداخت کردن. خدا در عمر جانشان برکات دهد. که یک نفر دیگر برادر نان 30 سامانی دادن. بابای گریز از همین محله همراه همسرش از دنیا گذشتگی هستند و فرزند او برادر مانم که هم خیری پولی میکنن، هم در همین محله خدمت‌های خیلی زیاد کرده ایستادند. در حق ایشان هم گفتن دعا کنید. برادر حاجی رجب علی 2 تروبه برای پایه در حق پدر گفتن دعا کنید. و در حق آن کسانی که در صندوق خیریه کردند و در حق دخترچه‌ای که طالب علم هستند دعا کنید گفتن. خدای مهربان این بنده هایی که نام اینها گرفته شد، خدایا آن مقصد، آن مرام، آن امیدهایی که در دل دارند با فضل و کرمت خدای برآورده بگردان. گذشتگی هاشون خدا رحمت و مغفرت بگردان. بیماری هاشون شفای کامل نصیب بگردان و مسافرها دارن خدا صحت و سلامت به خاندان برسان. آمین یا رب. بچه‌هایی که اگر خواهش‌های یاردن در مسجد داشته باشند، البته این امارت ما کردیم خیلی خراجات کلانی را طلب میکند. خیلی خراجات کلان است که الحمدلله قریب ما کو 80% تشکیل کردیم. لیکن باز احتیاج ها هست. اگر مبادای کسانی که اگر خواهند، این مجبوری نیست. این برادر در اینجا ما بوغالتر داریم که حاجی رجب علی وکیل محله است. در دست می کس میدهد، نامش می نویسد و در آبادان همین مسجد صرفش میکنیم. ان شاء الله ثواب میگیریم. برادرها در بیرون ایستادن، اگر پوشیده میشید در زیر همین ایستادن خیلی ثواب زیاد میشد که از این سخنها بهره میگرفتند. خدا عاقبت همه شما را بخیر کند. آمین یا رب العالمین.